امروزه پیس میکرهای دائم دارای کارکردهای مختلفی هستند. مهمترین عملکرد شناخته شده اونها جلوگیر از برادیاریتمی قلبیه. البته در انواع مختلف دارای کارکردهای متنوعی هستند، مثل بهبود نارسایی قلب با کمک بایونتریکولار پیسینگ یا کانداکشن سیستم پیسینگ. همچنین با انجام آنتیتاکیکاردیا پیسینگ می توانند به حملات تاکیاریتمی دهلیزی خاتمه بدن. مهمترین و در عین حال نزدیکترین حالت به عملکرد فیزیولوژیک قلب در پیس میکرهای حداقل 2 حفره‌ای تامین میشه که در اونها لید تعبیه شده در دهلیز راست با مانیتورینگ عملکرد SA نود با فاصله زمانی مناسب یا همون اتریو ونتریکولار اینتروال اون رو به بطن منتقل میکنه و به این ترتیب یک اتریو ونتریکولار سینکرونی برای شبیه سازی حالت فیزیولوژیک قلب تولید میشه. سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک هستم و امروز با هم در مورد یکی از عملکردهای شناخته شده پیس میکرهای 2 حفره‌ای که همون انتقال امواج دهلیزی به بطنه مطالبی رو با شما به اشتراک میگذارم. نوار قلب بیمار 78 ساله‌ای رو ملاحظه می‌کنید که به دلیل تنگی نفس و تپش قلب از حدود 1 ماه پیش به اورژانس بیمارستان ارجاع شده. سابقه چندین ساله تعبیه پیس میکر 2 حفره‌ای داره که تا همین 1 ماه پیش عملکرد مناسبی داشته. اکوکاردیوگرافی فعلی بیمار برخلاف اکوکاردیوگرافی های سالیانه قبلی شواهدی از LV دیسفانکشن رو نشون میده و LVEF بیمار در حدود 25% ارزیابی میشه. من چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی اولیه از نوار قلب رو انجام بدید. همانگونه که شما هم توجه کردید ریت بطنی بالا در حدود 130 بیت پر مینت هست، حاصل پیسینگ یونیپولار در آپکس بطن راست با الگوی لفت باندل برانچ بلاک و سوپریور اکسیس. اگرچه الگوهای پیسینگ تکرار شونده در نوار قلب قابل مشاهده هستند، ولی شواهدی از موج پی سینوسی قبل از کمپلکس های بطنی دیده نمیشه. بیایید ارزیابی کنیم که چه عواملی میتوانند در پیس میکرهای 2 حفره‌ای پیسینگ با ریت بالای بطنی ایجاد کنند. اجازه دهید در ابتدا من نمایی از پیس میکر 2 حفره‌ای رو رسم کنم. دارای 2 کانال خروجی میتواند باشد. یک لید در دهلیز قرار میگیره، غالباً در اپندیج دهلیز راست، و یک لید در بطن راست که میتواند در ایپکس قسمت‌های سپتال قرار داده بشه. گاهی تنظیم لاور ریت بالای قلبی هرچند که نادره میتونه به صورت اتفاقی رخ بده. اپراتور به صورت اشتباه لاور ریت بالایی رو برای بیمار پروگرام میکنه. این اتفاق نادر غالباً در هنگام آنالیز پیس میکر رخ میده. دیگر علت میتواند فیکس کردن لید دهلیزی در نزدیکی رینگ تریکاسپید باشه، به خصوص اگر به صورت یونیپولار پروگرام شده باشه یا در مواردی که بیمار هایپرتروفی بطن راست داره. امکان داره که لید دهلیزی اتفاقات بطنی مانند QRS یا موج تی رو به اشتباه فعالیت دهلیزی ثبت کنه و با انتقال به بطن ریت بالاتری توسط پیس میکر ایجاد بشه. در بعضی از پیس میکرها الگوریتمی برای شناختن فار فیلد آر ویو سنسینگ وجود داره و از این اختلال میتونن پیشگیری کنن. اگر غلاف لید دهلیزی آسیب ببینه، اون رو تحت عنوان اینسولیشن بریک میشناسیم.
در این اختلال به دلیل تداخل عناصر هدایتی با یکدیگر سیگنال های غیر طبیعی یا همون نویز تولید میشه. امواج تولیدی در کانال دهلیزی به اشتباه به بط منتقل میشه و ریت بالاتری برای بیمار توسط پیس میکر تولید میگردد. در صورت تداوم و تکرار این اختلال به دلیل تشدید نویز ثبت شده و تغییر ایمپدانس لید، پیس میکرها دارای الگوریتمی برای شناخت آسیب لید هستند و می توانند بعضی از پارامترهای پیس میکر را تغییر دهند و به این ترتیب به درمان این بیماران کمک کنند. دیگر عامل ریت بالا و غیر ضروری اختلالی تحت عنوان پیس میکر مدییتد تاکیکاردی است. در این اختلال به دنبال پیس بطنی هدایت به دهلیز منتقل میشه. زمان رسیدن این موج به دهلیز به گونه است که توسط لید دهلیزی ثبت و دوباره به بطن منتقل میشه و این روند میتونه برای مدتی نزدیک به upper tracking rate ادامه پیدا کنه. در بعضی از پیس میکرها چنانچه روند اتریال سنسینگ وی پیسینگ با ریت نزدیک به upper tracking rate و با فاصله تقریبا ثابت بین وی پیسینگ تا اتریال پیسینگ ادامه داشته باشه، پیس میکرها با احتمال پیس میکر مدییتد تاکیکاردی مداخله نموده و سعی در خاتمه اون می نمایند. علت بروز و نحوه خاتمه این اختلال را در ویدیوهای آتی به صورت مفصلتری بحث خواهم کرد. دیگر عامل بروز تاکیکاردی در پیس میکرهای دوحفره‌ای وقوع تاکیاریتمی های دهلیزیه. البته باید به پیس میکر درباره احتمال بروز این آریتمی اطلاعاتی داده شود که در ادامه به اون میپردازم. یک بار دیگر نوار قلب بیمار در حالت ریتم سینوسی و تاکیاریتمی را مرور بفرمایید. در زمان مراجعه به اورژانس امواج دهلیزی غیر سینوسی و با احتمال زیاد فلاتر یا تاکیکاردی دهلیزی دیده میشن و پیس میکر بنابر وظیفه تعیین شده این امواج را در حداکثر ریت پیس میکری تعریف شده به بطن میفرسته. تداوم این روند به بروز علائم نارسایی قلب برای بیمار منجر شده. با از دست رفتن عملکرد مؤثر دهلیزی یا همان اتریال کیک از کاردیاک اوتپوت بیمار کاسته میشه. همچنین در کنار ریت بالای بطنی وجود کمپلکس های واید در زمینه پیس ریتم و ایجاد الکتریکال دیسینکرونی می توانند سبب بروز الوی دیسفانکشن در بیمار شوند. در این موارد سایر علل مانند ایجاد ایسکمی یا نارسایی دریچه میترال و مواردی نظیر فشار خونهای بالای کنترل نشده و یا مشکلات تیروید و غیره را هم باید مد نظر قرار داد. در صفحه پارامترهای پیس میکر، مود پیس میکر، lower rate و upper tracking rate در کنار سایر پارامترهای اثرگذار را ملاحظه می کنید. در این صفحه AV اینتروال و مود پیس میکری یونیپولار در بطن هم مشاهده میشه. در آنالیز الکتروگرام سیگنال های قلبی شاهد ریت بالای دهلیزی هستید. ریت دهلیزی حدود 175 تا 180 بیت در دقیقه است و با
ریت تاکیکاردی دهلیزی در یک خانم 78 ساله بیشتر منطبق است. از آنجایی که پیس میکر نباید ریت بالاتر از 130 بیت پر مینوت در بطن بیمار تولید کند، با افزایش تدریجی AV اینتروال، سنس موج پی در محدوده ریفرکتوری پریود کانال دهلیزی پس از پیس بطنی یا همان پی ورپ روی میده. این الگوریتم سبب ممانعت از انتقال بعضی از امواج دهلیزی به بطن میشه و ریت بطنی را در محدوده کمتر از 130 بیت پر مینوت نگه میداره. همان گونه که شما هم ملاحظه میکنید یک ونکواخ مصنوعی به دلیل عملکرد پیس میکر برای بیمار ایجاد میشه. اما پیس میکرها چگونه باید تاکیاریتمی های دهلیزی را تشخیص دهند و در صورت تشخیص چه پاسخی به اون داده میشه؟ همان گونه که ملاحظه کردید برای این پیس میکر ریت دهلیزی بین 45 تا 130 بیت پر مینوت سینوسیه و با AV اینتروال 150 میلی ثانیه اون رو به بطن منتقل میکنه و در این موارد در نوار قلب هدایت 1:1 ایسنس ویپنس به ثبت میرسه. در ریت سینوسی کمتر از 45 بیت پر مینوت پیسینگ در دهلیز به مقدار حداقل ریت صورت میگیره و با AV اینتروال 200 میلی ثانیه به بطن منتقل میشه. اگر ریت دهلیزی از 130 بیت پر مینوت بیشتر بشه در نوار قلب یک ونکواخ پیس میکری مصنوعی ملاحظه میشه، مانند آنچه که شما در اینجا ملاحظه میکنید. در تمامی موارد ذکر شده پیس بطنی پس از وقایع سنس در دهلیز هست و به اون ترکینگ امواج دهلیزی میگویند. هرگاه از نظر پزشک ریت بالاتر از حد مشخصی مانند 160 یا 180 بیت پر مینوت یا حتی بالاتر غیر سینوسی تلقی شود، پیس میکر می تواند امواج دهلیزی را دنبال نکرده و به اصطلاح به نان ترکینگ مود تغییر یابد، زیرا از نظر دستگاه احتمالاً آریتمی دهلیزی روی داده. برای جلوگیری از پیس بطنی با ریت بالا در تاکیاریتمی های دهلیزی باید این آپشن را در پیس میکرها روشن نمود. این آپشن در برندهای متفاوت از جهات متعددی قابل تنظیم می باشند که در اینجا به تعدادی از اونها اشاره می کنم. در مرحله نخست باید توجه داشت به غیر از ریت دهلیزی، تداوم و ماندگاری آریتمی برای تغییر مود پیس میکر ضروریه. در تعدادی از پیس میکرها می توان حداقل زمان مشخصی برای انجام مود سویچ در نظر گرفت. مثلا تداوم تاکیاریتمی دهلیزی با ریت بالاتر از 180 بیت پر مینوت برای 30 ثانیه به عنوان تاکیاریتمی دهلیزی تلقی شده و مود پیس میکر از ترکینگ مود به نان ترکینگ مود تغییر میکنه. در بعضی از پیس میکرها تعداد مشخصی سایکل لنگث در دهلیز باید در محدوده آریتمی واقع بشه تا تاکیاریتمی دهلیزی به اثبات برسه. برای خروج از حالت مود سویچ و برگشت به مود اصلی نیز باید این معیارها توسط دستگاه پیس میکری تایید بشه. پارامتر مهم دیگر مود پیس میکری نان ترکینگ می باشد. همانطور که از نام این پارامتر برمیاد، در این مود سنس حوادث دهلیزی وجود ندارد مانند VVI یا VVIR و یا در صورت سنس تنها برای بررسی امکان حداقل پیسینگ دهلیزی است تا در صورت برادی آریتمی سینوسی برای افزایش کاردیاک اوتپوت
پیس دهلیزی قبل از پیس بطنی صورت بگیره، مانند مد DDI یا DDIR. پارامتر دیگری که قابل تنظیم می باشد ریت پیس بطنی پس از مد سویچ است. پزشک می تواند این ریت را بنابر نیازهای فیزیولوژیک بیمار تنظیم نماید. همان گونه که ملاحظه می کنید، پس از روشن کردن پارامتر مد سویچ ریت بطنی به حدود 80 بیت پر مینوت کاهش می یابد و بیمار از حالت تاکیکاردی مداوم خارج می شود. البته به یاد داشته باشیم که در این بیمار باید به درمان نارسایی قلب توجه ویژه‌ای کرد. اصلاح ریتم به سینوسی یکی از مهمترین راه‌های درمان است. کاردیوورژن الکتریکی در بیماری که پیس میکر دارد با در نظر گرفتن نکات مهمی که در اسلاید بعد می‌بینید کمک زیادی به بیمار می‌کند. توجه به قرار دادن پچ شوک به صورت آنتریور پوستریور با حداقل فاصله 8 تا 15 سانتی متری از جنراتور ضروریه. در هر صورت محور شوک باید بر لیدهای پیس میکر عمود باشد تا کمترین آسیب به سیستم پیس میکری وارد بشه. اگر فیبریلاسیون دهلیزی پرمننت در نظر گرفته بشه، می توان مد پیس میکری را به VVIR تغییر داد. در این بیمار یکی از مهمترین روش‌ها برای بهبود یا توقف روند نارسایی قلب استفاده از بای ونتریکولار پیسینگ یا کانداکشن سیستم پیسینگ. در این روش‌ها تلاش می شود با ریسینکرونیزیشن الکتریکی و کاهش QRS دیوریشن عملکرد بطن چپ بهبود یابد و علائم بیمار بهتر شود. داروهای مؤثر در درمان نارسایی قلب مانند ترکیبات آرنی و یا سایر داروهای مؤثر در درمان نارسایی قلب هم باید تجویز بشن. شروع آنتیکاگولان در صورت عدم کنتراندیکاسیون برای این بیمار ضرورت دارد. خواهش میکنم به نکات مهم بالینی در رابطه با کاردیوورژن الکتریکی در بیماران دارای پیس میکر توجه بفرمایید. لازم به ذکره که در صورت لزوم تکرار شوک الکتریکی برای جلوگیری از آسیب به جنراتور باید حداقل فاصله زمانی چند دقیقه‌ای، مثلا 2 تا 3 دقیقه‌ای رو رعایت نمود تا گرمای شوک الکتریکی به ژنراتور آسیب وارد نکند. همچنین لازم است که در کوتاه‌ترین فاصله ممکن پس از شوک نسبت به آنالیز پیس میکر و ارزیابی پارامترهای اون اقدام بشه. در پایان این ویدیو از شما دعوت میکنم تا نظرات علمی خودتون رو با من در میان بگذارید. از اینکه با من همراه بودید از شما سپاسگزارم. شاد و سلامت باشید.